سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتتون هستم امروز با آموزش یه دونه کلاه که اسم این کلاه هم بالاکلاوا هستش و من یه مقدارش رو بافتم چون که میخواستم اول دور گردنم رو اندازه گرفتم و این مقدار رو بافتم، اندازه بود و الان میام اینجاشو با هم ببافم، بهتون بگم چیکار کنید چون کار خاصی نداریم تیکه رو، و بعد بقیهش رو با هم دیگه ببافیم. این کلاه من جوری بافتم که به راحتی از سر بره پایین و نیازی نباشه این کار کش بیاد که یه ذره سایزش بزرگ هستش، ولی شما اگه دوست داشته باشین میتونین چسبیده به سر درست کنید. مدل‌های مختلفش هسته ولی من اینو دوست دارم، دیگه سلیقه‌ای هستش. کاموایی که من استفاده کردم یک کاموای رنگ مشکی از این کامواهایی هست که برای پتو ازش استفاده میکنن. کاموای مثلا پتوهای بچه باش درست میکنن و سایز قلابی که خودش پیشنهاد داده سایز شماره 8 هست، ولی من خودم میخوام با سایز قلابی یه ذره بزرگتر ببافم. به خاطر نوع بافتی که اینجا انجام میدم بهتره که سایز قلابم یه ذره بزرگتر باشه. سایز قلاب شماره 9 رو انتخاب کردم. در کنارش من این کاموای خز رو هم دارم که برای گوشه، چون میخوام گوش براش درست کنم، برای داخل گوش این کلاه میخوام از این خز استفاده کنم. دوستان برای مقدار کاموایی که من مصرف میکنم برای ویدیوها همیشه قسمت توضیحات ویدیو رو چک کنید. من اونجا میگم این اطلاعات در مورد کاموا و چیزای دیگه که نیاز هست رو توی قسمت توضیحات می نویسم، پس همیشه اول قسمت توضیحات رو کامل بخونید بعد ویدیو رو نگاه کنید. خب بریم با هم دیگه کار رو شروع کنیم. برای بافتش من این مقدار رو که بافتم بهتون میگم شما چطوری ببافین. برای اندازه گیری ما با متر دور سر رو اندازه گیری میکنیم. این برجستنین قسمت سر رو اندازه میگیریم. اگه دوست دارین چسبیده باشه به گردن یا اگه دوست دارین این کلاه چسبیده باشه، چسبیده دور سر رو اندازه گیری کنید. اگه دوست دارین آزادتر باشه یه مقدار آزادتر اندازه بگیرید. مثلا الان چسبیده دور سر بر من 55-56 هست، ولی من برای این کلاه اندازه‌ای که در نظر گرفتم من 65 سانتی متر زنجیره زدم. به اندازه 65 سانتی متر من زنجیره زدم. خب حالا میریم با هم دیگه اول کار رو ببافیم. من مقدار زنجیرهایی که الان اینجا میزنم بچه ها کمتر میزنم چون کار رو بافتم، ولی شما به اندازه دور سر به اضافه اون مقداری که دوست دارین آزادتر باشه زنجیره میزنین. من به اندازه 65 سانتی متر زنجیره زدم. خب بچه من چون اون کاموا رو بافتم یه دونه هم از اون کاموا دارم دیگه، الان با این نخ کارم رو شروع میکنم. ولی خب شما با همون کاموایی که بر پتو استفاده میکنم، کاموا نرما، کارتون رو شروع کنین. خب به اندازه ای که گفتم زنجیره میزنیم، یه گره میزنم به این صورت و به اندازه دور سر به اضافه مقداری که میخواین آزادتر باشه زنجیره میزنید. برای من 65 سانتی متر هست. من به اندازه 65 سانتی متر زنجیره زدم. مقدار زنجیرهایی که من هم زدم 42 تا زنجیره من زدم. خب بچه من همین مقدار رو زنجیره میزنم. بعد که به اندازه‌ای که گفتم زنجیره زدین، اینو میخوایم وصل کنیم به اول کار به صورتی که پیچ توی کارمون نباشه. کاری که من انجام دادم به این صورت قرارش دادم پیچ داخلش نباشه. قلاب فرو کردم توی زنجیره اولی
و نخو گرفتم. این نخی که اینجا هست از توی این زنجیره آوردمش بیرون و به این صورت اینا رو به هم دیگه وصل کردم و بعد یه دونه زنجیره میزنم و الان مقدار زنجیره که بر من 42 هست. شروع میکنیم به بافت پای متوسط. توی هر کدوم از این زنجیره ها یه دونه پای متوسط میبافیم. تو همون زنجیره‌ای که بست انجام دادیم پای متوسط میبافم. تو پایه بعدی پای متوسط میبافم. تو زنجیره بعدی، زنجیره بعدی، کار رو تا آخر رج به همین صورت میبافیم. توی هر زنجیره یه دونه پایه متوسط میبافیم تا برسیم به آخر رج. بچه من به آخر رج رسیدم و الان کارم رو وصل میکنم به زنجیره اولی که بافته بودم به پای متوسط اولی با پایه بست. به این صورت یه حلقه تشکیل میشه که این دور کلاه ما هستش. حالا یه زنجیره میزنم به این صورت و بین همون پایه‌ای که من الان بست رو انجام دادم یه دون پایه متوسط برجسته از رو میزنم. نخ میندازم رو قلاب بین همون پایه متوسطی که زیر اینجا هست که من بست انجام دادم قلاب فرو میکنم. از این ور میارم بیرون، نخ میگیرم میارم بیرون و یه دون پای متوسط میبافم به این صورت. حالا میرم پایه بعدی، یه دون پایه برجسته متوسط از رو میبافم. پایه بعدی یه دون پایه برجسته متوسط از رو میبافم. بچه هر رج کار بافت ما همین تکرار میشه، یعنی پایه برجسته از سمت رو هر رج میبافیم تا به اندازه این کلاه که میخوایم بلندی کلاه برسیم تا روی بینی. بعضیا دوست دارم بلندتر باشه، اگه دوست داشته باشینم دقیقا همون اندازه باشه، ولی خب مقداری که من در نظر گرفتم این اندازه رو بافتم. من 25 سانتی متر و نیم بافتم که بعد از اون دیگه میخوام، یعنی از اینجا به بالا این روی بینی هست و بعد اینجا یه فاصله برای چشم باز میکنم و بعد بالای کلاه رو وصل میکنم. بافت ما فقط به این صورت تکرار میشه. هر رج پایه متوسط برجسته سمت رو بین هر پایه میزنیم. خب بچه من اینو تا آخر میبافم، بر وصلش میام و رج بعد هم میبافیم که بقیهش رو شما ببافیم. خب بچه من اینو تا آخر بافتم. وقتی با آخر رج میرسیم به پای متوسط اول با پایه بست میزنیم به این صورت. یه دون زنجیره میزنیم و بعد شروع میکنیم بین پایه اول پایه متوسط برجسته میزنیم. پایه بعدی بین پایه، بچه ببینید بین پایه که قلاب فرو میکنم این پایین فرو میکنم، نمیام روی زنجیره اون بالا فرو کنم که به این صورت نمی بافم. میام دقیقا اینجا که حفره این حلقه ها میره بالا، اینجا قلاب فرو میکنم پای متوسط می بافم. دوباره برجسته برجسته بین پایه برجسته بین پایه. بچه همین رج رو تکرار میکنید تا به اندازه‌ای که گفتم دوست دارین. اگه میخوایم مثل مال من باشه 25 سانتی متر و نیم تا 26 سانتی متر من بافتم دیگه. اگه میخوایم کوتاه‌تر باشه اندازش رو کمتر ببافیم. دور تا دور همینجور کار رو میبافیم تا به این اندازه برسیم. حالا بریم سراغ اینجا. برای جلوی چشم
یه مقداری رو میخوایم باز بذاریم و میخوایم سنجاق بزنیم. بچه ها اینو میپوشین و این مقدار الان روی بینی هست و بعد اندازه میگیرین که از کجا تا کجای چشم میخواین باز باشه و سنجاق میزنین. این ور کلاه ترجیح میدم اینجایی که اتصال انجام دادم رو دقیقا بذارم وسط پشت کلاه به این صورت. حالا من این تیکه پشتون اتصالم انداختم تیکه پشت دیگه، اینجا این نخ رو میام قیچیش میکنم. این از این. خیلی خوب بچه ها، من اینو پوشیدم و جایی که دوست داشتم، اون اندازه که دوست داشتم جلوی چشمم باز باشه رو مارکر گذاشتم. این تیکه پشتم خب دیگه قیچی کردم، اینو میندازم دقیقاً وسط پشت. این دقیقاً گذاشتم این وسط پشت و بعد این ور تا این ورش رو من بینشون مارکر گذاشتم. حالا بین مارکرها 1 2 3 4 5 6 7 10 11 12 13 14 15 16 17 18 من بین مارکر رو 18 تا پایه گذاشتم که بخوام اندازشم با سانتیمتر بهتون بگم میشه 25 و نیم. بچه ها این سلیقه‌ای هستش، اگه شما بخواین کمتر باشه و بیشتر نزدیک چشمتون باشه اینو کمتر میکنین این فاصله رو، که دیگه بیشتر از این فاصله هم فکر نکنم خوب باشه، چون دیگه من بیشترین فاصله که تونستم و مارکر گذاشتم. حالا من دیگه اون نخ رو قیچی کردم، حالا میخوام نخ رو وصل کنم به این مارکر از جایی که روی سمت روی کار دارم کارو میبافم. یه دونه گره میزنم و وصلش میکنم به این پایه‌ای که روی این مارکر هستش. این پایه بلنده، 2 تا حلقه زنجیری، و الان دور همین پایه رو من میخوام پایه متوسط برجسته از رو برم دور تا دور پایه رو تا برسیم به اون یکی مارکر که گذاشتیم. ما پایه برجسته از سمت رو میریم به این صورت. خب من تا برسم به مارکر پای برجسته از سمت رو میرم و برمیگردم. خیلی خب من رسیدم به این مارکر و دور مارکر رو، این پای مارکر رو هم پای برجسته از سمت رو پای متوسط برجسته زدم. حالا بچه ها دیگه ما اینجا تا اینجا رو نمی بافیم، اینجا تا اینجا رو میخوایم زنجیره بزنیم، ولی من تعداد زنجیره‌ای که به اندازه اینجا تا اینجا من 18 تا پایه رو راه کردم بین این مارکر تا این مارکر، ولی برای این تیکه اینجا که میخوام زنجیره بزنم من مقدارش رو کمتر میزنم، چون کلاه من این کلاه از دور سر من آزادتر هستش و چون من آزادتر درست کردم اینو باید کمتر زنجیره بزنم که شل نباشه وقتی بالای چشم من هستش. اگه شما هم مثل من کار انجام داده باشین این مقدار زنجیره رو کمتر میزنید، ولی اگه شما اینو دقیقاً چسبیده به سر درست کرده باشین دیگه این تعداد زنجیره ها برابر اینجا میشه، یعنی اینجا تا اینجا از این مارکر تا این مارکر رو میشماریم به همون اندازه ای که پای اینجا راه کردیم اینجا میزنیم. ولی برای من که آزادتر هستش 18 تا پای راه کردم، ولی من اینجا 14 تا میزنم. پای 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و اینم 14. 4 تا از زنجیره ها رو کمتر گذاشتم. خب حالا بست میزنم به پای برجسته اول که من بافته بودم. پای برجسته اولم اینجا هست، به این صورت بست میزنم. برای شروع رج بعد بچه ها ما میتونیم همینجا که بست زدیم پایه متوسط اول رو دور پایه اولی ببافیم، میتونیم هم یه زنجیره بزنیم و بعد پایه متوسط رو دور این پایه بزنیم، پایه متوسط برجسته رو، و توی پایه دیگه این سلیقه اگه دوست داشته باشین اون پایه رو بذارین یه ذره ارتفاع میره بالاتر به این صورت، اگرم نه که مستقیم که وصل کردین بعد پایه متوسط برجسته رو دور این پایه بزنید. حالا
دور تا دور کار رو پای برجسته میزنم تا برسم به زنجیره ها. خیلی خب، من پای برجسته زدم، دور مارکر پای مارکر رو هم پای برجسته زدم. حالا من اینجا 14 تا زنجیره بافته بودم. توی این 14 تا زنجیره، تو هر کدوم از این زنجیره ها یه دونه پای متوسط میبافم که کلا رو هم میشه 14 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و اینم 14. حالا 14 تا پایم رو من بافتم و وصلش میکنم به پایه اولم. پایه اولم بچه ها اینجا بود، اینه. اول با پای بست وصلش میکنم به این صورت. میتونم یه زنجیره بزنم بعد پای دورش رو راه کنم، میتونم هم مستقیم برم دور این یه دونه پایه بزنم بعد پای دورش رو برجسته بزنم به این صورت. دیگه من رج قبل یه زنجیره زدم، این رج رو زنجیره نزدم، اینم کدومش بهتر میشه. الان دور تا دور اینا رو پایه برجسته میزنیم تا برسیم به همینجا. دور این پایه متوسطی که اینجا هم ایجاد کردیم، این رج پایه برجسته میبافم. خیلی خوب، من این رج رو بافتم، به آخر رج رسیدم و پای بست میزنم به پای متوسط اول. خیلی خوب بچه ها، من اینجا 2 رج رو الان بافتم. 3 رج دیگه رو به همین صورت که الان بافتیم میبافم. یعنی اول رج یه دونه زنجیره میزنیم و دور همون پایه اولی یه دونه پایه متوسط برجسته از سمت رو میبافیم و دور بقیه پایه ها هم همین کار رو انجام میدیم، تکرار رج، که کلن از اون بالای چشم، بالای ابرو اینجا به بالا 5 رج ما داشته باشیم. وقتی دیگه 5 رج داشتیم، اونجا دیگه میایم با هم دیگه بالای کلاه که کاهشی هست رو میبافیم. من اینو بافتم، رفت و برگشتی این تیکه رو بافتم تا اینجا به اندازه، الان دقیق بهتون بگم چند سانتی متره، به اندازه 9 سانتی متر هست و کل رج هایی که از اینجایی که زنجیره زدیم بافته شده 1 2 3 4 5 رج هست با قلاب و نخی که من بافتم. حالا از این رج ما کاهشی داریم، میخوایم این بالای کلاه بسته بشه. خب بست که زدم به پایه اول، دور پایه اولم رو پای برجسته متوسط از سمت رو میبافم. دور پایه دومم پای برجسته متوسط از سمت رو. حالا کاهشیمون به این صورت هست که وقتی 2 تا پایه برجسته متوسط میبافیم، پایه بعد رو رها میکنیم، رو پایه بعدی بافت انجام میدیم. ما اگه بخوایم رو پایه بعدیش پای برجسته متوسط ببافیم، حفره خیلی بزرگی به ما میده. پس کاری که انجام میدیم، 2 تا پایه میبافیم، یه پایه رها میکنیم، رو پایه بعدی پای برجسته کوتاه میبافیم به این صورت. دوباره 2 تا پای برجسته رو از رو میبافیم، 1 متوسط، 2 یه دون پایه رها میکنم، رو پایه بعدیش پای کوتاه برجسته از سمت رو. دوباره 2 تا پای برجسته متوسط، روی دور 2 تا پایه میزنم، پایه بعد رو رها میکنم و دور پایه بعدش پای کوتاه برجسته میبافم. حالا دور تا دور کار رو تکرار میکنیم، یه بار دیگه انجام بدیم. 2 تا پایه برجسته متوسط میبافم، 1 و اینم 2.
دور 2 تا پایه. خب حالا پایه بعد رو رها میکنم، دور پایه بعدی پایه کوتاه برجسته از رو میبافم و کار تکرار میشه. کار به این صورت از 2 تا پایه برجسته، دور 2 تا پایه، 2 تا پایه برجسته متوسط، دور 2 تا پایه میبافیم، پایه بعد رها میشه، رو پایه بعدش پایه کوتاه بافته میشه و تکرار. دوباره 2 تا پایه برجسته، دور 2 تا پایه، پایه بعد رها، رو پایه بعد پایه کوتاه و اینو هی تکرار میکنیم تا به آخر رج. خب با آخر رج رسیدم. من 2 تا پایه برجسته رو که بافتم، الان یه دونه پایه اینجا دارم که پایه رو رها میکنم و میام رو پایه اول شروع رج روی 2 تا گندمی، اون گندمی بالاش پایه بست میبافم. خب این رجی که من الان بافتم و ما تکرار میکنیم تا وقتی که اون بالای کلاه حدوداً 7 8 تا 9 10 تا مقدار کمی پایه برای ما باقی مونده باشه که برمیگردم با هم ببافیم. حالا یه چند تا دیگه با هم ببافیم. خب برای شروع رج دوباره من دور پایه اول رو پایه برجسته متوسط میبافم از سمت رو، دور پایه بعدی پایه برجسته متوسط از سمت رو. حالا پایه بعد رو رها میکنم. پایه بعدی که رها میکنم این پایه هست بچه ها. این پایه که این پایین داریم میبینی گندمی اومده بالا، این تو رج قبلی ما رهاش کردیم و اینجا برجستگی نداره، این رها شده است. پس این پایه که قرار ما الان رها کنیم این پایه هست و رو پایه بعدش پایه کوتاه میبافم. الان 2 تا پایه بعدی برجسته بافته میشه. این پایه برجسته متوسط از سمت رو، پایه بعدش باز اینو ببینید، اینو من تو رج قبلی رهاش کردم، پایه بعدی این هستش و اینجا باز پایه برجسته متوسط از رو. یه پایه اینجا رها میکنم، دور پایه بعدی پایه کوتاه میبافم. دوباره 2 تا پایه برجسته از رو، دور 2 تا پایه بعدی، 1 و اینم 2. یه پایه اینجا رها میشه، دور پایه بعدیش پایه کوتاه. این رج تکرار میشه تا وقتی که دیگه اون بالای مقدار کم برای ما باقی مونده باشه. بچه ها دقت کنید که اگه شما ضخامت کامواتون به اندازه من نیست، اینجایی که من شروع کردم به کاهشی و 2 تا کاهشی داشتم بعد یه دون رها کردم پای کوتاه، شما باید تعداد اینو بیشتر کنیم. مثلا اگه بستگی به ضخامت کامواتون داره، اگه کامواتون ضخامتش نصف این هست و قلابتون سایزش پایین تر هست، شما 3 تا پایه رو برجسته میبافید یا 3 تا رو برجسته میبافید، یه پایه رها میکنید، بعد پایه بعدیش پایه کوتاه برجسته از رو، دوباره همین کار تکرار میشه. اگه کاموایی که داریم میبافین دیگه خیلی ظریف هست، کاموای خیلی ظریف هست دیگه، این باید بیشتر بشه، مثلا 4 تا پایه برجسته میبافین یکی رها. ولی اگه شبیه من هست مثل من و این رج رو ما تکرار میکنیم تا وقتی که فقط 8 تا 9 تا از اینا برای ما باقی بمونه. من میبافم برمیگردم، بافتم و به آخر رسیدم. اینجا فقط 10 تا برای من پایه مونده. حالا من این نخ رو دیگه قیچی میکنم چون کار تموم شده. حدوداً یه ذرهشو نگه میدارم. بعد اینجایی که بسته انجام دادم این نخه رو از تو این بسته میارم بیرون. حالا بچه ها دور تا دور این رو ما با همین نخی که برای ما مونده با نخ و سوزن میدوزیمش. حالا میتونیم این کارم انجام بدیم. اینو میارم داخل، کارم رو وارونه میکنم، یه دونه قلاب بر میدارم و کاری که انجام میدم توی این 2 تا حلقه گندمیش قلاب فرو میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون، دوباره تو حلقه گندمی بیرونی از این ور میارم، با نخ سوزن میدوزیم، با این هم میشه فرقی نمیکنه. این
دوباره حلقه بعدیش از این ور میارم. خب دیگه اینو که اینجوری اومدیم به این صورت فشار میدیم و کارمون جمع میشه. یه گرم اینجا میزنم. اگه خواستیم بیشترم محکمتر باشه دیگه نخه یه وقت کنده نشن، باز با نخ سوزن دوست داریم ببافیم. خب اینم میشه بالای کلاه. به این صورت ما جمعش کردیم. خب بچه حالا میخوایم بریم گوش کلاه رو با هم دیگه ببافیم. من برای گوشاش میخوام گوش دراز خرگوشی درست کنم و کاموا من میخوام این کاموا باشه، کاموای خز باشه و حاشیه گوش باز میخوام رنگ مشکی باشه. بچه ها بر بافت گوش این کلاه ما به اندازه‌ای که دوست دارین این کلاه بزرگ باشه، این گوشه دراز باشه، شما زنجیره میزنید. یه گره میزنم. من با این خز دارم میبافم که بافت ها پیدا نیست، فقط با انگشت های دستم از طریق اینکه حفره هست میتونم بافت ها رو پیدا کنم. نمیدونم چند تا زنجیر زدم. یه گره، 1 2 3 4 5 7 8 9 10. خیلی خب بچه من به اندازه 32 تا زنجیره زدم و بخوام بهتون بگم چقدر هستش. به اندازه 43 سانتی متر من زنجیره زدم. این سلیقه‌ای هست. اگه بخواین گوشه کوچیک‌تر باشه باز کمتر زنجیره میزنین. به اندازه 32 تا زنجیره من زدم. حالا تو زنجیره 31 بچه زنجیره میزنم. تو زنجیره دوم شروع میکنم به بافت پایه کوتاه و تا 10 تا پایه رو پایه کوتاه میبافم. 1 2 زنجیره بعدی با انگشتمون به این صورت پیداش میکنیم. 3 4 5 6. بچه اگه خیلی سخت هست اینجوری بافت انجام بدین، یه دونه نخ هم، یه دونه کاموا بذارین. این کاموای نازک یا ظریف یا اصلا یه نخ ریسمانی بذارین که فقط رنگ زردی هر رنگی باش بافت انجام بدین که که حلقه ها رو ببینین، پایه ها رو در آخر، ولی با بشین اینا رو قیچی کنین از توش درش بیارین اگه اینجوری سخت بود براتون. 7 8 9 و اینم 10 تا رو پایه کوتاه بافتم. 10 تای بعدی رو من پایه متوسط می بافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و اینم 10. حالا 10 تا پایه آخر رو هم من پایه بلند می بافم. 1 2
2 3 4. بچه میبافم برمیگردم. خیلی خوب 10 تا پای بلندم رو هم بافتم. الان تو پایه آخر که یه دون پای بلند بافتم 4 تای دیگه هم پای بلند کنارش میبافم توی همون زنجیره آخر. 1 که رو هم دیگه میشه 5 تا. یه دونه بافته بودیم 4 تای دیگه هم میبافیم. خب حالا بچه ما میتونیم توی این زنجیره سومش یه دونه مارکر بذاریم که بدونیم وسط کارمون کجاست هر وجه که ما برمیگردیم. 1 2 3 میشه اینجا. خب حالا الان پای بلندایی که میخوایم ببافیم از اینجا تا اینجا 9 تا پای بلند میبافیم. خب دهمی زنجیره آخر بود که الان توش 5 تا بافتیم. حالا 9 تای دیگه پای بلند این ور میبافم. این هم تو کار مخفی میکنیم این نخ رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 و اینم 9. حالا 10 تای بعدی رو پایه متوسط میبافیم. 10 تای بعدیش هم پایه کوتاه تا برسیم به آخر من میبافم برمیگردم. خیلی خب من 10 تا پای متوسط و 10 تا هم پای کوتاه بافتم و الان میخوام برم رج بعدی. یه زنجیره میزنم کارو برمیگردونم و از اینجا این رج باز 10 تا پای کوتاه اینجا 10 تا متوسط اینجا، ولی اینجا رو بچه ما 11 تا پایه بلند میبافیم که تا برسیم به خونه مارکر. تو خونه مارکر هم 3 تا پای بلند میبافیم. من میبافم تا برسم به مارکر و برمیگردم. رسیدم به وسط کار اونجایی که مارکر گذاشتم و اینجا من 1 مارکر رو الان در میارم. 2 و 3 تا پای بلند میبافم و روی پایه دومی این مارکر رو قرار میدم. البته ما این رج آخر هست با این رنگ میبافیم. الان بستگی داره، اگه دوست داشته باشین گوش خرگوش بندتر باشه بیشتر میبافیم. و الان باز ما کارو تکرار میکنیم. میایم 11 تا پای بلند اینجا میبافم، 10 تا متوسط اینجا و 10 تا پای کوتاه اینجا. کارو میبافم تا آخر رج و برمیگردم. آخر رج رسیدم، یه زنجیره میزنم و این نخ رو دیگه نیازیش نداریم و قیچیش میکنیم. بچه ها یه 7 سانتی متری نخ اضافه تر میذاریم برای اینکه آخری وصلش کنیم به کلاه. ما میخوایم دور تا دور کارمون رو، دور تا دور این رو یه رج بافت پایه، یه رج با رنگ این رنگ مشکی بافت انجام بدیم. خب از اینجا کارم رو وصل میکنم، یه گره میزنم و تو زنجیره اول کارم رو وصل میکنم به این صورت. یه دونه پای کوتاه میبافم همونجا. میرم پایه بعدی پای کوتاه میبافم، پایه بعدی پای کوتاه میبافم. و اینم 10 تا پایه کوتاه بافتم. حالا اینجا رو پای متوسط می بافم. 10 تا پای متوسط. 1 2 3
4 5 6 7 8 9 و اینم 10. حالا 12 تا پایه رو من پایه بلند میبافم تا برسیم به وسط کار، اون مارکر. 2 3 4 5 6 وسط کار فقط یه دونه میبافم چون میخوام یه ذره پایین کلاه جمع بشه. و الان دوباره 12 تا پای بلند اینجا میبافم، 10 تا پای متوسط بعدش و 10 تا هم پای کوتاه بعدش تا برسیم به آخر رج. 2 3 4. خیلی خب بچه، من این گوش دیگه آماده شد. اینجا هم دیگه نخو یه ذره گذاشتم و قیچی کردم. 2 تا اینجوری آماده میکنیم و وصلش میکنیم به کلاه. جایگاهش رو کلاه مشخص میکنیم، میپوشید. هر جایی دوست دارین این گوش قرار بگیره میذاریم. من یه ذره گذاشتم پشت سر، یعنی جلوی سر نذاشتم بیاد. اگه بخواین دقیق جایگاهی که برای گوش من در نظر گرفتم مال منو بهتون بگم، اینجایی هست که دیگه این گوشه فاصله چشم این رج رو بخوایم حساب کنیم میشه 1 2 3 رج، 4 5. اون رجایی که کم نکردیم و در نظر بگیریم میشه رج 5، یعنی 5 تا رفته به این سمت. از وسط کلاه تا اینجا هم به سانتی متر بهتون بگم چند سانتی متر اومدم اینور، 8 سانتی متر، یعنی 8 سانتی متر هم اومدم اینور. این سوزنه رو مارکر رو گذاشتم اینجا، اینم باز 8 سانتی متر رفتم اونور و از اینجا هم شمردم دقیقا همون 2 تا مارکر میذارم. حالا این کلاه رو به اینجا با همون مقدار نخی که مونده وصل میکنیم به این صورت. من برای وصل کردنش اینو حالت جمع در میارم به این صورت بچه‌ها، نمیخوام حالت پهن باشه. اول با این نخی که اینجا دارم میام جمعش میکنم کارم رو. به این صورت جمعش میکنم این بالای کلاه رو. خب الان میذارمش دقیقا همون نقطه، کارم رو هم جمع کردم و میدوزمش. کلاه وارد میکنم از اینجا میارم بیرون، از این ورش حالا حفره هست میارم بیرون و این نخ مشکه رو میگیرم از توش میکشم اون ور اینجا، اینو میذارم اینجا، از این ور گره میدم و بعد چند بار میدوزمش، یا هم با همین قلاب اینجا رو وصل میکنم با قلاب، یا نخ سوزن راحت‌تر هست اینجا رو وصل میکنم به کلاه به این صورت. امیدوارم که دوستش داشته باشه. اون یکی گوشم وصل میکنیم دیگه، اینم از کلاه. حالا من میپوشمش و اول و آخر ویدیو فیلمش رو براتون میذارم. خیلی ممنونم ازتون. خداحافظ.